دیدم تاریک ماه آسمان بی تو ای با دیدم تاریک ماه آسمان بی تو سینه چاک چاک من همچو کهکشان بی تو سینه چاک چاک من همچو کهکشان بی تو غنچه‌های امیدم ناشکفته یک روزه رحم کن که میمیرم قلب یک جوان بی تو غنچه‌های امیدم ناشکفته یک روزه رحم کن که قلب یک جوان بی تو من نمیتوانم بود زنده در جهان بی تو ای با دیدم تاریک ماه آسمان بی تو سینه چاک چاک من همچو کهکشان سلام دوستان عزیز، سارا رسولی هستم. شما رو بسیار خوش آمدید میگم به ویدیو. امیدوارم هر جای که هستین جور و صحت و سلامت باشین و بسیار تشکر میکنم از اینکه این ویدیو رو برای دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبا از احمد صایر عزیز می باشه که این ویدیو به انتخاب یکی از دوستای ما آماده میشه. دوستان عزیز، در شروع ویدیو میخوایم از تمام شما عزیزان سپاسگزاری کنم به خاطر حمایتتان از این کانال. لطفاً لایک، سابسکرایب و کامنت فراموش نکنین. از کامنت های زیبای شما یک جهان ممنون. دوستای عزیز، میخوایم که تشکری خاص دیگه داشته باشم از دوستای ما که از مدرسه‌های آنلاین میگیرن. شما هم اگر میخواین با مدرسه‌های آنلاین شخصی و فردی داشته باشین، میتونین که از طریق کامنت ها به زیر ویدیوها، از طریق مسنجر و یا از طریق واتساپ با ما با تماس شوین. میریم دوستای عزیز شروع میکنیم. ای با دیده ام تاریک ماه آسمان بی تو. در قسمت کمپوزیشنش و شعرش ما متاسفانه که هیچ معلومات ندارم. شما اگر معلومات دارین لطفاً ما را همچنان از طریق کامنت ها به جریان بگذارین. ما این آهنگ زیبا را میخوایم که از سی شارپ بخونم. البته احمد صایر عزیزم امو آهنگش که رسمی ضبط کردن در رادیو از اینجا خواندن. این آهنگ زیبا در هارمونیک ماینور اسکیل جو شده دوستای عزیز. هارمونیک ماینور اسکیل کدام اسکیل بود؟ اسکیلی بود که ده و گای از یعنی دو سرش فلت و یا کومل هستن. خب گفتم که من از سی شارپ میخوانم. اگر گا و دای ما کومل و یا فلت باشه پس اسکیل شی رقم شکل داره. سری کما پدنی سانی دا پامگری آهنگ از اینمی سی شارپ ماینر کورد شروع میشه ولی از رود کورد شروع نمیشه، از اینورژن یا معکوس کورد شروع میشه. اینی پای ما میایه اینجا در لاور اکتاف اینطور. اینمی خودش سی شارپ ماینر کورد هسته و آهنگ از پا شروع میشه از اینجا. ای با دیده ام تاریک ماه آسمان بی تو پدا پدا پسانی پدا نیسگاری
آهنگ این رقم شروع میشه دوستای عزیز. حالا امرا یک انگشت کار میکنم. خب این رقم انگشت ما رو میگیریم. ای با دیده ام تاریک، ماه آسمان بی تو، سینه چاک چاکم من، همچو کهکشان بی تو. ای با دیده ام تاریک، ماه آسمان بی تو، سینه چاک چاکم من، همچو کهکشان بی تو. ملودیش هم از اینمی کورد است، یعنی از سی شارپ ماینر کورد ولی اینورژن، و ملودیش هم همچون از پش رو میشه. همراه یک انگشت. باز قسمت دیگه ملودیش هم خود آهنگ احمد ظاهر عزیز استفاده کرده. انتره آهنگ از سی شارپ ماینر کورد است ولی از رود کورد است و آهنگ از پش رو میشه دوستای عزیز. در آستایی هم همچنان از پش رو میشد اما از لاور اکتیو، ولی آل از مدی سبتک و یا مدل اکتیو شروع میشه، از این نوت ولی از مدل اکتیو. غنچه های امیدم ناشگفته یک روزه، رحم کن که میمیرد قلب یک جوان بی تو، رحم کن که میمیرد قلب یک جوان بی تو. من نمیتوانم بود زنده در جهان بی تو. حالا امرا یک انگشت. غنچه های امیدم ناشگفته یک روزه، رحم کن که میمیرد قلب یک جوان بی تو. غنچه های امیدم ناشگفته یک روزه، رحم کن که میمیرد قلب یک جوان بی تو. من نمیتوانم بود زنده در جهان بی تو. همین تمام آهنگ بود دوستای عزیز. ریتم از این آهنگ دادره می باشه دوستای عزیز. میریم در دادره در تمپوی 50 ما رو تمرین میکنیم. دوستان عزیز، من همچنان برنامه درسای آنلاین دارم. اگر میخواین با ما درسای آنلاین داشته باشین، شما میتونین که از طریق از اینمی واتساپ با ما به تماس شوین. میریم و ویدیو رو ادامه میدیم. ای با دیده ام تاریک، ماه آسمان بی تو، ای با دیده ام تاریک، ماه آسمان بی تو، سینه چاک چاکم من، همچو کهکشان بی تو. غنچه های امیدم
کن که میمیرد قلب یک جوان بی تو. غنچه های امیدم ناشکفته یک روزه، رحم کن که میمیرد قلب یک جوان بی تو. من نمیتوانم بود زنده در جهان بی تو. غنچه های امیدم ناشکفته یک روزه، رحم کن که میمیرد قلب یک جوان بی تو. من نمیتوانم بود زنده در جهان بی تو. ای با دیده ام تاریک ماه آسمان بی تو. سینه چاک چاک من همچو